برای برش این مدل تیشرت احتیاج داریم به یک قد کامل 65 سانتی متر در نظر گرفتم. به اندازه 1/4 دور باسن پارچه رو دولا کردم برای این قسمت پشت، ولی برای قسمت جلو به اندازه 10 سانتی متر همین عرض پارچه رو بیشتر گذاشتم، اما قد همون قدیه که برای جلو و پشت به یک اندازه گذاشتم. از این سمت که دولای بسته پارچه هستش به اندازه 1/2 سرشانه داخل شده. میتونین اگه پارچه‌تون کشسانی کمی داشت 1 سانتی متر هم براش اضافه دوخت بزنید، ولی اگه کشسانی زیادی داشت پارچه‌تون 1 سانتی متر هم نمیخواد. اینو علامت میزنین. دوباره از این قسمت به اندازه حلقه آستین که تقریبا حدود 20 تا 21 سانتی متر دوباره پایین میاین و اینجا هم یک خط میکشین. هلال حلقه آستین رو به دست میاریم. هلال حلقه آستین رو برای قسمت جلو و پشت تیشرت همزمان برش میزنیم. برای شیب سرشانه 2.5 تا 3 سانتی متر میتونین اونجا شیب رو در نظر بگیرین و اندازه سرشانه رو هم برش بزنیم. حلقه گردن پشت به اندازه 8 تا 9 سانتی متر به دلخواه خودتون و به اندازه 2.5 تا 3 سانتی متر هم داخل میرین و حلقه گردن پشت رو هم قیچی میکنیم. قسمت پشت تموم شد. اما برای قسمت جلو از این گوشه سرشانه به اندازه 4 سانتی متر الی 5 سانتی متر داخل میشیم. اندازه‌ای که من الان در اینجا در نظر گرفتم 22 سانتی متره. اینو علامت میزنم. حالا برای زیبایی کار میتونین از اینجا حدود 1.5 تا 2 سانتی متر بازم داخل برین و اینو علامت بزنین. موقعی که اینو برش میزنین حالت یه مقدار کج پیدا میکنه به این شکل و مستقیم اینو امتداد میدیم و اینو قیچی میکنیم. اینم شد قسمت جلو. این قسمت که خالی شده دوباره حلقه گردن و 4 سانتی متری که اینجا در سرشانه داخل شده بودیم رو دوباره براش میذاریم و این قسمت که اندازه 10 سانتی متر ما اضافه گذاشتیم از اول به اینجا چین میخوره و مدلی که ما میخوایم به دست میاد. برای به دست آوردن این قسمت از الگوی بالاتنه ابتدا حلقه گردن که اینم چون پشت و من حدود 7 تا 8 سانتی متر گذاشتم همون اندازم اینجا میذارم. ابتدا به اندازه‌ای که میخوام حلقه گردن رو اینجا گشاد کنم براش میذارم. من 9 سانتی متر میذارم. حلقه گردن رو ابتدا در میارم اینجوری. این شد حلقه گردن و اینجا هم اگه یادتون باشه ما 4 سانتی متر اینجا در نظر گرفتیم که قیچی شد. همون 4 سانتی متری که اینجا لازم داریم به اضافه پاس دوخت براش میذاریم. اینم یه علامت میزنم. این قسمت بهتره که 1/2 فاصله 2 نوک سینه باشه که معمولاً بین 19 تا 20 سانتی متر میشه. اگه من 20 در نظر بگیرم میشه 10. 1 سانتی مترم برای اضافاس دوخت میذارم میشه اینجا میشه 11. حالا این قسمت از سرشانه رو به اون 11 سانتی متری که اونجا دارم وصل میکنم به این شکل. این شد قسمتی که
میخوام دوباره به اینجا وصل بکنم. تفاوت این دو قسمت هر چقدر شد اینجا چین میخوره، یعنی این قسمت به اینجا چین میخوره و مدلی که ما میخوایم به دست میاد. که اینجا اینو من باید دو لایه بکنم بهتره. میتونم این قسمت وسط رو هم باز بکنم که یک دوختم اینجا داشته باشم و اینو دیگه به سلیقه خودتون میتونین این کار رو انجام بدین و اگه خواستین همینجوری حالت بسته باشه دیگه، این سلیقه‌ایه. پارچه مورد نیاز برای آستین هم قد دلخواه آستین و اینم که دو لایه بسته است برای هر دو آستین. پهنای این قسمت هم که اندازه 1/2 دور بازو به اضافه 3 تا 4 سانتی متر. اگه خواستین گشادتر اینو در نظر بگیرین زاپاس دوخت هم براش میذارین. بعد از این قسمت اندازه 10 تا 12 سانتی متر میتونین پایین بیاین، یه علامت اینجا بزنین و اینو به صورت یک خط اینو که به اینجا وصل کنین، به اینجا وصل کنین، وسطش رو به دست بیارین، یه علامت هم اینجا بزنین. دوباره اینجا تا اینجا بازم وسط رو به دست میارین، حدود 1.5 تا 1 سانتی متر اینجوری بالا میارین و وصل میکنین روی این خطی که اینجا وسط زدین. از اینجا تا اینجا رو اگه تقسیم بر 2 بکنین یه علامت بزنین، 1 تا 1.5 سانتی متر داخل برین به این شکل و این هلال هم رسم بکنین که میشه هلال حلقه آستین. به این شکل ببینین الان این قسمت گوتره. به این وسط که رسیدم همون اندازه خطی که کشیدم دوباره به اندازه 1 تا 1.5 سانتی متر بالا میرم و تقریبا اینجا اینو تموم میکنم. این شد بریشی که برای حلقه آستین زدم. مچ هم که به دلخواه خودتون میتونین از اینجا اینو به این شکل تا روی مچ در نظر بگیریم و این مچ آستین. اگه خواستین روی این قسمت مچی بذارین، برای اینم که دوباره به جداگانه یه پارچه لازم داریم که اینم قیچی میکنیم. اولین کاری که موقع دوخت انجام میدم دوخت این قسمت جلو هستش که دو لایه است. اینا رو که بذارم روی هم، ابتدا این قسمت از اینجا تا اینجا و از اینجا تا اینجا رو دوخت میزنم، برمیگردانم و یه دوخت دیگه هم روی حلقه گردن انجام میدیم. به اندازه 1 سانتی متر هر دو طرف این حلقه آستین رو روی هم منطبق میکنیم و یه بست کوچک روی اون میزنیم. روی خط دوخت بالاتنه جلو که روی دولای بسته 10 سانت برش اضافه گذاشتیم، ابتدا درجه دوخت چرخ را 1 درجه بیشتر میکنیم، سپس یک خط دوخت روی اون انجام میدیم
و بعدش نخ ماسوره رو روی اون میکشیم تا جایی که 20 سانتی متر باقی بمونه و حالت چین سوزنی پیدا کنه. حالا این دو قطعه رو روی هم منطبق و دوخت اونو انجام میدیم. دوخت طرفین یقه را هم انجام میدیم تا بالاتنه جلو کامل بشه. برای حلقه گردن پشت از نوار اوریب استفاده می کنیم. دوخت این قسمت را هم انجام میدیم. بعدش سرشانه ها را روی هم منطبق و میدوزیم. وسط تاج آستین رو علامت گذاری می کنیم. این علامت را روی خط سرشانه منطبق و سنجاق می زنیم و از داخل حلقه آستین شروع می کنیم به دوخت آستین و وصل کردن اون به حلقه آستین روی بالاتنه. بعد از دوخت آستین به بالاتنه خط پهلوها و خط دوخت آستین ها را هم دوخت میزنیم. مچی ها را هم به مچ آستین ها می دوزیم.
و در نهایت پایین لباس رو تو میذاریم. در طول کار روی تمامی دوختایی که انجام میدیم کار تمیزدوزی رو هم انجام میدیم.